اومده منو خراب کنه توی ایدی. بفرمایید. بدا باید زنه مادری بیاد تو دور میگاهی. حاجی اومد بیرون دیگه کدومی. مسئولین به فکر باشن یه خورده مردم کمتر اذیت بشن. دلار داره کمرمونو میشکنه. تموم راههای خونه رو شم که بچینی من باد قهرم. بریم بیایم. باشید بریم. عالی. اماد جان پر کن. برو 5-2 بفرمایید. پر کنه اوستا چه عرقی کردی. اوستا برید بخورید. دوست دارم چپشو گل بگیرم اگه اوکی. یه دقیقه نه. تو بده بعدن به نرسید چپمون بده. بابا آدمی نشستی. نه دیگه هر دست بود بر خودتون. نه. آقا سلام علیکم، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. رسیدیم به قسمت پنجم. واقعا قسمت چهارم بازی ها خیلی خفن بود. امیدوارم که لذت کافی رو برده باشید. خب یک مهمون خیلی ویژه داریم که واقعا دوست داشتنی، کاراکتر خیلی جذابی توی این اینستاگرام و سالهاست که توی این فضا داره فعالیت میکنه و فکر کنم کمتر کسیه که نشناسه، یعنی همه میشناسنش و باهاش خاطره دارم با کاراش. دعوت میکنم از عرفان علیرضایی. به بفرمایید. اومده منو خراب کنه توی ایدی. بفرمایید. نمیاد. بله زیر لفظی میخواد. یه دست دیگه هم بزنید افتخارش. حاجی عرفان خیلی خیلی خوش اومدید. آقای مدیری. واقعا آقای علیرضایی یکه. این چیه؟ عیدتون مبارک. نه میزنی قبل برنامه. بله اینجا این رنگ آب نیست. سفره هفت سین ما، سفره هفت سین مناطق محرومه. خیلی خیلی خوش اومدید عرفان جون. آقا سال نوت مبارک باشه. هنوز نشده ولی سال نوتون پیشا پیش. ما سال نو داریم. یه روز سال نو پخش میشه. من بعید میدونم این طول میدی فکر کنم مثلا احتمالاً 4 سال برای تابستون مثلا پخش کنی انقدر لف میدی. و آقا یه تبریک سال نوئی به همه این بیننده ها بگو. بیننده های عزیز سلام. انشالله که سال خوبی داشته باشین، پر برکت، سفرتون پر رزق و روزی، پر گل. بزرگ منی چپت گل. قهرمان سری قبل آوردی. من یه دست بزنی. یه دست بزنی. قهرمان دوره. یک توی فینال آقا عرفان اومدن بالا. آقا مبینو چیز کردیم. آقا مبینم زدنش. آقا مبین خیلی عالی. آقا عرفان چه خبر؟ سال جدید تا اینجاش خوب بوده یا نه؟ سال جدید نشده هنوز دارم. همیشه صداقت بوده. نمیدونم حالا بعد سال جدید تصادف میگم یه دست شکسته میگن چرا گفتی سال خوبی بوده. نبوده یعنی نیست آقا. این ما داریم قبل سال ضبط میگم ولی ان شاء الله قبل سال ولی تو سال جدید پخش میشه. چرا دروغ میگی به مخاطب؟ آقا خب همه برنامه اینجوری ما که نمیتونیم زنده پخش کنیم. میخوای تا فصل 7 بسازی ها؟ خود مدیری ول کرده حاجی فصل 2 رو نساخته. جعفری داره نه فصل 2 رو میسازه واقعا. ولی این سری پربارتر بود حاجی. میز و پیز و تشکیلات و برای ما گلیابوج مناطق محروم بود. میزه اینجامون بود، دستمون اینجا بود. شیشه‌ای. ولی این سری دمت گرم. خیلی ممنون آقا. خیلی خیلی خوش اومدید. گوی صدادارت هم دست من آقای خاص. برای همون گوی صدادار رو حذف کردی. نه بابا بگو تو از کل تورنمنت گوی صدادار رو حذف کردی. نه خوبه گوی صدادار رو بذاریم. چرا حذف کردی؟ آره چون سر صداش بچه‌ها موافق بودن که هرچی به جاش کارتای دیگه اضافه کردیم. حاج عرفان برای سال ماهیه داره میاد بیرون. ماهیه 20 واقعا اصلا ببین تنها جایی که نمیمونه این که شوق پرواز داره. اصلا آدم ماهی نگاه میاد بیرون نفس میکشه این داره خفه میشه. آخه اینا با هم نمیسن. شاید باور نشه 50 بار پریده بیرون. نه باجی میاد قشنگ کلهش داره میگه کمک. این دو تا با هم مشکل دارن ولی. و اینکه حاج عرفان تو سال جدید برنامه ها چیه؟ شنیدم میخوای یه برنامه برای یوتیوب بسازی. بله یه یوتیوب داریم میسازیم. خیلی خفنه. یه ایده نو جدیده. اینه تو ایده کپی نیست. بله خواهش میکنم. نه ایده ما هم یه خورده کپیه. ولی وطنیه. خیلی هم خفنه. از این قضیه مطمئنم چون پولش گرفتم خدا رو شکر. و اینکه 2 قسمت باید برام ضبط کنه. عرفان خودت گفتی قبل اینکه بگم. هاراگیری کردی. آره منو خراب کنه متاسفانه. نگو آقا من تعریف کردم میز خوب. میز تعریف کردی به من چه ربطی داره؟ آقا تو تعریفی نیستی. آقا چه هیکل تعریف کنم. از
گردانندگی تعریف کنم و چی تعریف کنم؟ یه شیر یا خط یاد گرفتی بندازی الان یا نه؟ یه ذره شیر یا خط خوب میندازم. شیر یا خط تو بلده. آقا یه قضیه ما بگو، شما جز اولین نفرایی بودی که توی فضای مجازی بودی، درسته؟ بله. یه ریز برای بیننده‌ها تعریف کن. چی بگم؟ من اولین نفرای فضای مجازی. بگو کیا بودی؟ آقا یه خاطره تعریف کن. چه داد میزنی؟ چرا اینقدر عصبی؟ تو سنت کمه. تو 10 سال دیگه همه رو جر میدی. بدا باید زهنه با داری یا تو دور میگاهی. ادامه میدی. بله خب آقا یه طول بذار بخندن با مزد. وای صحنه الان حداقل 40 نفر آدم آقا بدون تعارف 40 نفر آدم رو داریم. عرفان کلا میخوام بهت بگم این فضای مجازی چطوری شکل گرفت؟ یعنی چی شد ایده رسید که ویدیو بسازید؟ کی اومد اول؟ کی دوم بود؟ چی جوری بود؟ چون مگه المپیک چه میدونم کی اول. محمد معماریان و علیرضا به جرئت جزو اولینا بودن که میساختن. بعد دیگه نسل ما شکل من اومدم و بچه‌ها مبین، کریمپور، میلاد، بعد جونم برات بگه میثم که مهره نیست و دیگه پوری تی جی همه رو دیگه، بعد محمد وی اف اینا اومدن و دیگه بعدم دیگه همه اومدن. خیلی شد دیگه از دست در خیلی زیاد شدن دیگه. آقا اون تایم من میخوام یه سوال کنم، ویدیوها تایمش 15 ثانیه بود اگه اشتباه نکنی، شما 15 ثانیه کلا می‌خواستیم میتونستیم پست کنی. بعد این 15 ثانیه من ویدیوی تبلیغاتی از بچه‌ها دیدم. یکی از اون تبلیغاتی‌ها رو جان من بگو. تبلیغ یادم نمیاد، خیلی سال میشه. بچه‌ها هیچ که من احترام نمیذاره. آقا 40 سالش احترام بذاریم بهش. و اینکه خب واقعا اون دوره سخت بود که تا اینکه جعفری اومد. نه 15 ثانیه راحت‌تر بود. واقعا راحت‌تر. طنز 15 ثانیه میزدی. سرزب الان باید سناریو بچینی 2 دقیقه 1 دقیقه. فکر می‌کردی فضای مجازی واقعا به این درجه برسه؟ نه. تو خودت فکر می‌کردی؟ نه. من تا زمانی اومدم که فکر کرده بودم دیگه. فکر کرده بودم میگم فضای مجازی آقای جعفری رو نقد دادن. از فیلم برداری فکر می‌کردی به اینجا برسی؟ آره دیگه زحمت کشیدم. دمت گرم. آفرین لاماری گرفته راستی. یه دوستم مصاحبه کنم میخوای کراف کنی ها آشغال. خوبه که ما دافا میاد سراغ لاماری داری. و اینکه خیلی خوشحال شدم دعوت شما داره اینجا آوردی همین سوال پیچم کنی. نه اوکی. همینقدر که اومدیم یک عید و تبریک بگیم به همه دوستانی که تو خونن و یه فضای متفاوتی گفتیم ایجاد کنیم با این سفره افسین مناطق محروم. این فرشه رو گرفتی ها؟ این فرشه رو ول نمی‌کنی. همونا. نه یکی دیگه است. عکس بگیر. عاشق فرشی آره. ببین اینو دیگه آره دیگه زیبا میشه. کادوتا ولی قشنگ‌تر شد آجی. قربونه. آقا ان شاءالله که سال جدید کلی کارهای خفن بدی بیرون و مردم توی تمام این مشکلات اقتصادی که دارن دلشون به همین کارا خوشه. حاجی اومد بیرون دیگه گودی. حاجی چی داشتم میگم؟ حاجی تا اینجا اومد ما. این داره میخواد خودش به تو اینو بفرست المپیک بخوره. یه برنامه این ضبط کن میشه ما تا اینجا بیاد بالا دوباره بره تو. و اینکه متأسفانه ما امروز سر ضبط بودیم دلار یه 10,000 تومان افزایش شد. 98,000 تومان. 90 خورده و 10 که اضافه نه. 99 ایناست دیگه. 4-5 متأسفانه ما دیگه به دلار خیلی وقت کار نداریم. یه دعا بکنید ان شاءالله که مسئولین به فکر باشن، یه خورده مردم کمتر اذیت بشن. دلار داره کمرمون رو میشکنه. واقعا یه ذره به فکر این مردم بودنم جای دوری نمیره. دمتون گرم. بریم ببینیم کدوم تیم‌ها این قسمت بازی دارن. خیلی مخلصم. فدات قربون. به افتخارش یه دست بزنید. حاج عرفانه. خب خیلی خیلی خوش اومدین آقا. ممنونم از این دو تیم که یه بازی هم داشتن. حسین همه چی خوبه؟ والله همه چی خوبه. داوری برسه بهشون. خواهش می‌کنم. داوری نقطه قوت این کلا فصل دومه. شام هم ان شاءالله میاد. در ضمن یه چیزی میخوام بگم تو کامنت‌های قسمت اولمون خیلی‌ها نوشته بودن اگه میشه آقا مهدی دوباره برای ما بخونه. این هم شانس مایه. اگه افتخار بدید بخونید که ما خیلی خوشحالیم. فقط کارتخانش رو نیورده شما خان بخونه یه دست ما میشه. بله بفرمایید. یه ذره یه چیز قشنگ برامون بخون. بیننده‌ها شب عیدی حال کنن. ببینیم چه خبره. سلام گرفته. میگه که تموم راههای خونه رو شم که بچینی من باد قهرم.
میدونی تا خود صبح پیش من شب که بشینیم باد قهره یه آهنگ پرخاطره رو واقعا همه یه خاطره ریز دارم باش. خب ممنونم. ما نخونیم؟ بخون. نه بخون. نه جان من بخون. ببین پیام رپره. چه؟ بخون. بخونم اجازه پخش بده. یورو من دست میزنم. بخونم؟ دست بزن. نه آقا یکم چیزم سنگینم. میگم شما یو جانم پویا داره از پشت میاد. برو بگو یو. چطور بود؟ ماشاءالله. یه چیزی بخون جدا. شما از همین الان بازی بخون آقا نگو. آهوی دارم خوشگله. علی میخونی؟ من بخونم. علی یه رپ بخون. علی یه رپ برام. ما رپ نمیخونیم ما فقط بازی. ربنا من بخونم. خیال. میریم برای این بازی جذاب نمیخونن. اینا فقط سیسشو دارن. موزیک چی داره که هی میریم پاش؟ به نظرم هیچ. بچا بریم بیایم. بریم. آقا خیلی بازم خوش اومدید. امیدوارم یه بازی خیلی جذاب و مهیج از شما ببینیم. آقا امان خواهش می‌کنم حواستون تو بازی باشه. خیلی گرمه فقط یک باخت داشتید و اگه یک باخت دیگه داشته باشید حذف میشید و همچنین شما هر کی از توی این تیم باخت داشته باشه حذف میشه. خیلی خوشحال شدم که خیلی چاکریم داداش. دارم میبینمتون توی این شب عزیز. عیدتون بازم مبارک باشه. عید و اینکه بفرمایید شیر یا خط. من نباید نه همیشه شیر خط. بچه اومدی بگی لفظ من شیر بود ولی خب خط. شما بگیم ما خط. میریم برای دوئل آغازی بازی مشخص کننده این است که کدام تیم گل را در دستان خود پنهان کرده. صاحب گل در دوئل ابتدایی با شیر یا خط تعیین می شود. یه دونه اون حالای توپل امشب بده. خط. بله. دوئل تیم آقای احسان میرم. من قبلش کارتا رو باز متنوع میخوام پخش کنم. این هم آقا یه دقیقه یه بول میزنم دیگه هر شانسشه دیگه. آره دیگه. ایمان جان از پشت صحنه کارت دارم. اینه که تو هر بازی عادلانه پخش بشه. آقا هر کی یکی برداره. چیزی شده؟ ناراحت یا چیزی؟ یکی دیگه ناراحت یا چیزی؟ من شما اسم میکنم مصطفی زمین اجازه میشه آقا یاد بگیره. نه اینو میخوام ببخش. ممنونم. 5 تا شد. امیدوارم که کارتای خوبی دستتون اومده باشه. دو تا خوب برداشتم من. آقا بفرمایید یکی شما بردارین. اینا رو زد و بند شما بردارین. اینا مثلا دوستم داری اونجا. آقا بردار. برادر بردار. آره خاموشه. مرسی. آقا علی بردار. ببخشید. بیا داداشینم اشتباه شده مثل اینکه. چه اشتباهی شده؟ هم آنتن داریم هم دوئل. اشکال نداره گفتیم دیگه. این باز ببین دوستم داری. نه مشکلی میخوای یه بار دیگه پخش. من کیم؟ این گل خدمت شما. میریم برای دوئل اول بازی. گل دارید. بله بفرمایید. اینه یا اینی که خط خورد؟ نه اونی که پایین. من کمکتون بفرمایید. سکوت لطفاً. میریم برای دوئل جذاب. بفرمایید. عالی. نه بفرمایید. راست کن. بله گل گرفتم. بازی با تیم آقای عبداللهی شروع میشه و نمیبخشم یعنی چی؟ آماده. گل رو ببینیم. این گل. بله. این که تیله است. آها نه گل. بفرمایید. شما میچرخم. چرخونده. عالی. گل نمیدم دیگه. نه. داری که. عالی تر. من برش دارم. خیلی عالی. پیام جان پر کنم. پیام پر میکنه. بس پیام. آقای اماد پر کنه.
آفکم پر کردی اینجوری جویر نشد. چرا بعد پر میکنه؟ چرا اونجوری؟ خب شما بی زحمت دستتو میاری بالا. نه خالی بازی نکن. راست پوچه. مطمئنی؟ چرا؟ خب الان دارم پوچ بدیم. اگه بزن چیکار می‌کنی؟ پوچ بدیم یا نه؟ نه یه خالی بازی کن. بابا چرا خالی بازی کنیم؟ بابا نیما چون خالی داریم فعلا باید سوتی بگیریم ازشون. 3 تا خالی بازی داریم بفرمایید. راست پوچ نبود. نزدیک درست کن. خوب شد واقعا. خب داداش شما یه خالی بازی می‌کنی من به شما شک کردم. کدومش خوشگل‌تره؟ بچا اینجا خالی بازی داره میده هم مهدی. اینم میشه خودتون. ممنونم. کی خالی بازی کرد الان؟ این ور خالی بازی کرد. رفتن دیگه بفهم. پوچش کنی؟ نه وایس دقیقه. شما چپتو پوچ کن. پوچ کنه. آره. داداش چرا چرا پوچ کنی؟ همکاری ندیدی دستشو. دوست نداری پوچ کنم؟ نه. پوچ نمی‌کنم. بزن یه دست نیما بزن. نه آخه داداش من دست اون سری هم 4 تا درست حد زدم. نه نه آقا پوچ کن. نه اوکی. نه آقا پوچ کن. نه چپ پوچ. چپ. آفرین. سریع تایم نداریم. این چی؟ نه. ببینم. شما تو دستتو بیار بالا. بفرما. چپتو پوچ کن. من دروغی گفتم. 1-0 به نفع تیم آقای عبداللهی علی جان. گلو ببینیم؟ بله. گل پخش میشه دقت زیاد کنیم. ممنونم. آخ الان میفته. بله. پیام جان. برکو. آقا یه اعتماد به من میکنید؟ آقا اماد برکو. بله یادم میکنم. میخوام یه ضرب بگم یا میشه یا نمیشه. نه اونو. بازم بازی بده. بفرمایید. مشورت کردید زنگو بزنید بازی کنید. گلش کنیم؟ بازی بده پوچش. کارت هم دارید خدا دوست دارم. گلش کنی؟ نه بگو. میشه دقیقه بیاری بالا دستتو. این نه. روی خالی بازی کن. خالی بازی. چپت خالی کن. نه. پوچه. نه. چپ پوچه. سامی خالی بازی کن. گل نداره شاید. گلی جا دیگه. یه دست پوچ شده بله. دو دست پوچ شده کارت هم ببین. نه این گلش. تو پوچ کن. عالی 2-0. یه ذره مشورت بیشتر کنین از کارتاتون هم استفاده کنین. این بازی برای شما بازی بسیار مهمیه. یعنی برای 2 تا تیم مهمه چون هر تیم به بازی حذف میشه. بفرمایید. بذار اینجا. این تاشو بذارم. این نه آره آفرین بذار اینجا. پشت صحنه سکوت. ممنونم. باشید بریم. عالی. اماد جان پول کن. چرا فوت می‌کنی؟ الان بهت میگم. به منم یاد بده چرا تمرکز میکنه. عالی. پیام جان. شاید. یه خالی بازی بزن. آره. یه خالی بازی کن. دست پیام میتونه باشه داداش این دست. یه خالی بازی کن. خالی بازی کنم. دست پیام. هم میای جای من بشینی؟ خواستش پوچه. دست پیام. میشونم. نه کارت استفاده نکن. نه. اصلا کارت استفاده نکن. خب تایم نداریم. دست پیامه داداش. آقا 30 ثانیه. چپتو پوچ کن.
یه لحظه اصلا اونا پوچ ثانیه داریم. جفتشو پوچ کنه. نه چپو پوچ. آره جفتشو پوچ کنه. اگه جفتشو پوچ کرد یه دقیقه گوش بده. چرا گوش بدیم؟ خب دیدی قبلش گوش نمیدی چی میخوام بگم. اگه جفتش پوچ بود دست این بود که میخواستم بگم. خب الان پوچ کرد دیگه. راست دیگه پوچ کرد. حالا الان نمیدونم کدومه. تایم نداریم. چیز نداریم دیگه. خاله بازی نداریم بچه‌ها. یعنی دو دستش بزن. داداش شما پوچ کن. اونم پوچ کن. بله. آفرین. کلا آقا مهدی. کارت میتونیم استفاده کنیم. خالی بازی نداریم. کارت بیار بالا داداش. کارت خالی بازی مجدد بزنیم. کارت خالی بازی داریم. حذف یک دست داریم. نمیشه تو 3 دست باید باشه. آره دو دستی نمیشه. اینو بگیر. نمیشه. آره زیر 3 دست هیچ کارت. الان خالی بازی نداریم. بابا خالی بازی رو هدر دادی. به حرف من گوش ندادی. حذف 2 امتیاز میتونی از اون استفاده کنی اگه داشته باشین. اگه بتونی گل تازه درست تشخیص بدی. ریس میکنم. این گله. خیلی سعی کردم باش بازی کنم. به افتخار حضور آقای نه خیلی سعی کردم باش بازی کنم که فکر کنه تو اینه. من میخوام ترک کنم و جامو بدم به آقای علیزاده. خالی بازی نداشتم. انجام بدم. خب مصطفی جعفری عزیز رفت میدون رو داد به من، کار براش رو جمع کنم، رفت دختر بازی. 3-0 دوستای عزیز، این خدمت شما. پر کن آقا این گل. شما پر کن. خب مشورت کنین و زنگو بزنین که بریم. تو فقط مشورت کنم. خب من که میگم داره عداشو در میاره. اگه یه دونه پوچ کنیم نه من یه ضرب بزن راستون. یه ضرب بزنیم؟ نه یه ضرب بزنیم. مگه اینکه خودش جابجا کرده باشه. یه ضرب بزنیم. میگه کیه؟ دستاتون رو بیارید بالا. بگم؟ نه من دیدم خودم. بذار کارت استفاده کنیم اصلا. کارت که الان نمیشه. کارت میشه واسه دست بعده. الان ولی میتونیم بذاریم اگه میخوایم بعد دست وایسا. تو راسته ولی راست اینه. راست گل. چپ و راست. خوب زد چپ و راست. خودش گفت همیشه من راستم پوچه. 4-0. من راستم پوچه چپم گله. گفتتون دیگه. گوش بدین بهش. مهدی عجله نکن. زیر حرفم نزدم. دوستای بعد خالی بازی چرا نمیدین؟ خالی بازی بدین. آخه گفتیم یه ضرب بگیر. یه ضرب. خب خالی بازی تو اول بده بعد یه ضرب درار دیگه. بابا جو اینو میدی که من بیام یه ضرب بزنم. منم یه ضربم بزنی بازی بده. بازی نداره. خالی بازی. 3 تا بازیاتونو بدین بعدا بزنید. برو دیگه میده. 4-0. اما جامپ کن. آقا من یه چی بگم؟ یه لحظه بذار پر کردنشو ببین بعد بگو شما. چی بگی؟ بعد به ما بگی. بهت بگم دیگه الان. عجله نکنید. یه خالی بده شما. این دفعه برعکس چپم پوچه راستم. آفرین. می‌خواستم بهت بگم. جدی؟ آره. بازی بدین پوچ کن ببینی. ها؟ بازی بدین پوچ کن. کدومو پوچ کنی؟ نه دیگه. راستت گلی یا چپ میگی خودت؟ ببین راستش پوچ. راستت پوچ کن. کدومش بود گله؟ آفرین. یه لحظه بچه‌ها. نمی‌تونم کارت بزنم نه کارت 4 دسته یه دستی ها بکنی. بعد اگه میخوای الان میتونی یه دست دیگه خالی کن یا حذف یه دست بذار. حالا یا یه تیر و دونشون. الان یه دقیقه وایسا. 2 تا خالی کردی؟ اول یه دست پوچ داریم. اول مشورت کن بعد بگو. من میگم راستش گله. نه یه لحظه. من خالی بازی کن. نه باید میذاشتی خالی بازی کنه. احسان چرا نمیفهمی بابا؟ اصلا مشورت حالیش نی.
چپت پوچ. خب حالا اگه کارتی میخوای میتونی استفاده کنی بریزن دست اوستا. نه این که نمیشه که شیشه کشیدی اینو باید بذاری واسه دست بعد. الان میتونی یا حذف یک دست بذاری یا یه تیر و دو نشان. حذف یک دست نکن داداش، اشتباه نکن. خب میتونی حالا گل. احسان مشورت کن، من 2 ساعت دارم. آقا یه دقیقه گوش بده. اون اولین سری که من گفتم راست گل نبود. درست گوش نمیدید به من. آره داداش بازی کنید. من حرف نمیزنم. آقا من حرف نمیزنم. آقا گل یه نفر بگیره با هم مشورت. داداش فصل قبلیش هم من داداش هر چی میگفتم گوش نمیدم. با هم مشورت بکنین، هر دست یکی گل بگیره. کار هم دیگه با هم حرف نزنین. حرف میزنین خراب میشه. مثلا شما میخوای گل بگیری، شما گل بگیرید. بگم گلش هم چجوری گرفتم. گلو کرد تو آستینش، هول داد بیرون. درسته؟ بفرمایید دیگه تو آستین که نمیتونه بکنه شعبده باز. برو آقا پر کن. 5-0 بفرمایید. خزیتم دیدی؟ بابا انگش تا اینجا خوبه. دیگه تو باز آستینش باید دراره دیگه. حالا کرد تو آستین در میاد. این گل تو آستینش پرورش میده. حالا این سری کرد بگیر دیگه. فیلم ها سری چیز نکنید. برو آقا. نشون 5-0 برو. من اینجا گیر کرد. خب اماد پر کن. فکر نکنم. شما هم پر کن. خب مشورت زنگو بزنین و بازی کنین. میشه من دست شما رو ببینم؟ خالی بازی بشه بگیر. این انگشتام بزنین دست خودش. پوچ ازش نده، ریسکیه. خودش میگیره خوب گفته. بذار خودش. نه خب خالی بازی نه اوکی، شما هم مشورت کنید. اگه میتونید خالی بازی بود. به کی خالی بازی بدن؟ جفتشون این دو تا رو اول داشت چون اون که خیلی اصلا یه چی بهت بگم. خب فکتشو بیام. نگاه داره زور میزنه که انگوشاش قرمز شه بگه من یه دونه گل دارم. اون که کلا پوچه. ولی حالا باز دوست داری به اون خالی بازی بدی بده. من که میگم اصلا اونو ولش کن. حرکت قشنگی. اونو ول کن. خالی بازی بین این دو تا الان. شما یه خالی بازی بود. اولین خالی بازی. راستش پوچه درسته؟ الان میتونی اون کارتی هم که می‌خواستی بذاری بازی با 2 گل و الان بذاری که گل، ولی گلم در بیاد دست خودتون میفته. اینم ریسکشو قبول. اگه 1% گل در نیاد، گل در بیاد، بازی با 2 گل خودتون با بازی کنین و خونه راحت تر. چندیم ما؟ 5. برای شاگل بزنیش. اونم فکر. شما میشه دستتو بیاری بالا؟ وای. نه یه دقیقه وایسا. استرس. اینو بزن بیرون باشه یا تو باشه؟ نه اون راستش رو میخوای گوش کنم. بیرون باشه. الان خالی بازی چند یه دونه دادیم. استرس دارم. شما یه خالی بازی کن. دومین خالی بازی. سنگو خونش می‌کنی؟ بله اونو میتونین تک سر، اگه اولی در بیاد تک سر، اگه نشه اون وقت ادامه بازی دیگه. خب این 2 تا بازی دادین. سنگو خونش اینم باید در نظر داشته. چیکار می‌کنین؟ سنگو خونش بازی کن. سنگ مفت، گنجشک مفت. تیم حدسننده دست مشکوک به گل را اعلام می کند. در صورت اشتباه بودن انتخابش بازی همچنان ادامه خواهد داشت. اگه نتونستی ادامه بازی. خب آره اگه اشتباه بزنی ادامه بازی، های دیگه بازی ندی بهتره دیگه. خب ببین بو عرق میده یا نه؟ اینا گل این توه؟ بده. خالیه. خب ادامه نه ادامه بازی چه پوچ کردی؟ چی بود سنگ بود؟ بعد بدی گلو دیگه. گل باید بدی. گل باید بدی. آره دیگه. پوچ کردی نه باید پوچ می‌کردی. سنگ مفت گذاشته بود. اگه اینکه برو 5-0 بفرمایید پر کن. چرا کارتاتون رو می‌کنید؟ کارتا رو چرا؟ ما را دست شما برای گل باشه. چرا هول شدی کارتا؟ نمی‌دونستم کارت. بله دیگه به خاطر من پوچ کارتا رو کردی. انداختم نکنه ما باید دستو بدیم. نه برو پر کن. ولی فکتت این بار اشتباه بود. آره. دستامو عقص برات فشار. دیگه داشت دیگه. یعنی پس داشت من فکر برعکس کردم نه. ذهنت اومدم عمل کنم از قصد این کارو کنم که بگیم داره فیلم بابا بازی تو میخوام بذارم. ما دیگه می‌خوام. 5-0
گل به اشتباه خودشون اومد سمت شما. سنگ مخ وقتی میذارن نباید پوچ کنن. آره حواسم نبود. اولیو که پوچ میکنی دومی هم میتونی. بچه‌ها ببخشید. بفرمایید. شانس آوردی بچه‌ها. بفرمایید. 5 هیچ. بذار که خب شما پر کن. پر کنم. بله. خط میگیری؟ شما هم پر کن. پر کردن بعدش ببخشید. خب حالا زنگو بزنین و بازی. یه خط میگیری قبلش؟ چی بگیری؟ خط میخوام براشون بگم. آها. بعد باشه. سه بازی. بازی کنم؟ بله. اولین بازی. شما یه بازی. دومین بازی. هم کارت بزن. یه تیر دونشان نداریم. به نظرم بذار 5 تا شدیم. آره. نه من خب کارت نمیخوایم ببریم دیگه. اشتباه قبلی نمیکنم. آنتن. تیم حدس زننده میتواند از یک بازیکن تیم حریف سوالی بپرسد. بازیکن موظف است حقیقت را با بله یا خیر بیان کند. استا گل داری؟ نه. راستت گل. نه من خب کارت نمیخوایم ببریم دیگه. اشتباه قبلی نمیکنم. استا گل داری؟ نه. راستت گل. چپ راست میبریم. آره گفتم راست چپش بود. فهمیدی من رفتی. چپ راست زدم. نه خب بر زاویه‌اش فرق داره. آره بیا پر اینجوری نه. بریم 5 1. این دفعه 2 5 نه 1 دیگه. 5 1. اونا گل گرفتن امتیازی نداره. 5 1. خب شما پر کن عزیزم. پر کنم. پر کن. چشم. خب این برم نگاه کنین دوستمونم پر کنه. شما هم پر کن. او بله زنگو بزن و منطقا شما هم اینو گل دارین دیگه. جان. آره منم منطقا. یه بازی ببینیم میگه اگه اونو پوچ کرد گل داره دیگه. یه بازی کن. بازی کن. بیا. لکب خوردی. نه دیگه. گل نداری. شما بازی میکنین. شما هم یه بازی بکن برای گل دارم. ربطی نداره با دستت بازی میکنی رو میز میزنی چون دست قبل. واسه بازی؟ آخرین بازی. من میگم ریسک نکن. موافقم. بچه کجا داریم ببینم؟ چه نزنی رو میز؟ خودت کدوم دستش؟ بندری میزنه جلو. چیو میگی حدست چیه بگو من کمک. نداری تو که ول کن. من ندارم. آره. جفوشت بدم. جفوشت بدم. نه امتیاز میخوام. آها امتیاز دو امتیازی میخواد. خواستم اینو گل بزنم ولی خب خیلی اکت میره. داداش راست گل. راست گل؟ آره. عشق کردی؟ ماشاءالله. دست نداشت. دست هیچکی دست نمیزنه. یه دست گلو گرفت نمیره بالا. 5 اشکال نداره. من خواستم حلقش گل. منم همونو گل داشتم. حلقتو گل. دیدی قبلش من همیشه تاییدیه رو میدم. آقا حلقه ملقاتونو در بیارید لطفا. برو 5-2 بفرمایید. پر کنه اوستا چه عرقی کردی اوستا برید بخورید. اوستا بعد گلو بدی کم استراحت کنی. برو استرس گرفته انگار سر یه چیزی هست. آره اونو هی بزن صداش نیاد. داداش داری هم میزنی انگشت تو. بدونم ازت میگیره. بذار اینجا. تک دست باید پر بسا کنی. بلند میدونم.
سریع باید پر کنی من داش الان میندازی خسته‌شون می‌کنی با فن تو مخی داری میری ها بری تو مخ بری تو مخشون ها. آره نه البته سانسور می‌کنه بوق میذاره. ما سری فصل پیش خیلی فوش دادیم جعفری لطف کرد همه رو بوق گذاشت نصفش هم نذاشت نصف فوشا بود یه حال نداشتن کردن بچه‌ها. خب شما پر کنم نمیشه من پر کن فوش نمیدم بدیم پر کنم دست خیلی تابلو بازیگران سعی کردم برن تو مختون بیشتر شما هم پر کن عزیزم پر میکنم بزن زنگ اوستا و یه بازی کنم اینجوری عصبیشون کنی بعدتر گل 1000 ازتون میگیرن و عصبیشون نکن بازی کردم چیکار کنم بازی کنم آره میشه منم بازی کنم آره شما هم بازی خیلی ساده بازی چه عرقی کرد شما چطور شما دوست دارید بازی کنی 2-3 دیوان میشه گیری مربی یا من عرق کردم یه ذره پول راست کن بله دوی دسته من دو چند تاییه بازی 8 تاییه 7 هفتو بله 9 تا یک کارتاتون الان استفاده کنین هفتن ما بریم فینال خودت آماده کن دوئلو بذارین الان چون هفتن چرا؟ آره دیگه همون بذار پخش کنین صورتم یکم دیگه یه چیزایی یاد گرفتم دوئل میکنین بعدش میرم فینال دیگه بعد با دخترم بیافتیم بازی کنیم بعد همون برای شاگلت هم گلو بذار برو ببین مغرور نشیم خودمون مغرور نشیم آره الان گل دوئل میگیرم تا از کجا فهمیدی گل دارم منم همینو پرسیدم ازش حرف بزن دیگه اینجوریه گفتم خط دیگه قرار شد بگی نگفت آره نیستش که این دوتا منم دوئل نه قرار شد اونجوری حرف بزنی واسه تو اونو بچه بذار برای قبل بازی بعد گفتی قرار شد بگی خط چیه بارم یاد نمیاد اینو دوئل نمیشه با شما الان بیاد بازی بگو. کنیم اوکی تو خب فصل بگیم بابا نکن مصطفی جعفری گل میدم. 8 میره شاگل یا 9 8 میره شاگل اوه الان این دوئلو نگیرین میره شاگل نگیریم میره شاگل با دو گل هم نمیتونی باید دوئلو بگیرین باید اون موقع بزنیم تو وگل بچا راستت گله دیگه چپش من راست خودم برو بابا بازی میدید بازی کنیم حرف نزنیم بریم انصاف فیلم بردار رو بگم راست تا فیلمتون رو نگیره نمیتونید بچه‌ها همه رفتن فیلم برداری که نداریم برای سلامتیتون نمیتونید جعفری بازی کنه همه رفتن آره داره میگه بر من سالمون میزنم چیه علی کوچیک دلی علی همش کوچولو تمرین میکنی بیدا آره تقریبا بیاین پشت وایسا کجا باید بازی خونه نه بازی میکنم تورنمنت ها کجا میری بیرجن شهر خودم تورنمنت ها بیرجندی حاجی منم بعد بیام بردیا بیا صفر هم چهار. شهری بیرجندیه 0-4 خیلی زیاد معجون بیرجندی خوردی این خوشگله حاجی یک ومپایرها هر لحظه میتونه گازم بگیره خیلی خوشگل میگم تریاک الان بیرجن پیدا میشه آره کیوان ما یعنی سروش کیلو 90 بریم بیاریم تهران 190 کنی؟ میشه 100 میلیون سود کیلو بریم بفرمایید با اجازه 7 من 2 اجازه ندارم وضعیت برای تیم شما بسیار آقا اجازه ندارم 7 به 2 من. بسیار وضعیت اجازه براتون دارم. وخیمه بفرمایید پر کنید داداش اگه میشه یه ذره مهربون باش بسوزه. یه جوری بازی کنم شاید گل بیفته دوئل کنیم الان به نظرم دوئل کارت خوبیه براتون که دوئل بذارین ان شاءالله که دست اوستا نباشه دوئل بازیکنی که صاحب گل است بعد از نشان دادن گل وارد نبردی تک به تک با نفر منتخب حریف می شود. که فکر می‌کنم باشه آره ببخشید عقب نباید میگفتی دوئل نگه دارم نگه دقیقاً ما حدسمون همین بود شما میگی دوئل اینا بعد وقتی دوئل می‌ذاری یه نفر منتخبتون که گل نگو میگیره رو چون گفتی من از خودم میگم بری یکیتون که میخواد گل بگیره بمونه بقیه‌تون برید من میمونم نه آقا برو درسته زنگم زد چقدر دوربین دوست بیرجندی همه رو از پشت داره میگه بیار بالا
راست گله. باریکلا. نمیذاری که. 7-2. باز حال دادی؟ دیگه اون بچگونه حرف زد؟ چپم گل و فلان. نه حرف نزد ناراحت شدم. حرف نذاشی بابا بزنم. بچه حرف بزن. جعفر یه ویسکی با یخ بیار. من بهت خطم گرفتم. بیا داداش بیا. مگه نباختیم؟ نه گرفتیم. بیا هنوز امیدم. اعتماد داشته باش. اصلا. ایول. گوشیات اینجا. چی شد داستمو زدی؟ جان 7-2 دیگه. اون حرکت آخری که زدی واسه این حرکت چه از اون میخود پس این. آره دیگه خب میرفت شاگل. فهمیدم که زدی دست چپت دیگه. راستمو زدی. همون راست یه ضرب بزنه دیگه یه من راست چیز خودمو دارم یعنی بردارم. کارتتون هم نمیتونی استفاده کنی. بریم. بچه با تاخیر. عرفان ریلزش من بگم کنم. اوستای اینور خیلی خوشگله تو دوربین بگم شبیه ومپایراه. دوئلمو میخوام ریلز کنم. دوست دارم گازم بگیره. نه دوست دارم گازم بگیره. بازیش هم بسیار خوبه دمت گرم. دوئلمو میخوام ریلز کنم. خوبه واقعا. جدی؟ از علی گرفتن واقعا سخته. بریم آقا 7-2 اوستا بفرمایید. آبرومون رفته دوی نداش. خیلی قشنگ. بابا باشه یه ذره میخوای جامون میشه جامونو عوض کنیم آقا من ندیدم یه بار دیگه پر کن. ندیدی واقعا؟ دیده بود. فرقی نداره میگیره. چرا میذاریشون گوشه؟ تو جاش همتره. دارن عکس میگیرن. بذار توش. نه گل دارم اینجا داداش. اینو عرض کرده. اصلا یه ذره حرفه‌ای اصلا یه ذره حرفه‌ای داره رد میشه. یه ذره حرفه‌ای هنوزم آره. راسته. یه طرف هست یه خورده بازی. بچسبین سولاخو به سولاخو بچسبین. آره بابا میفهم. احسان میبازی ما احسان دست خودت که اصلا نگه ندار. تلمبه نداره داداش. تلمبه نداره. دست خودت نگه ندار. قشنگ نازل بچسبه سولاخ به سولاخ که اون لا معلوم نباشه. خب شما پر کن عزیزم. پر کنم. قدم خنده‌دار ببینیم نیست. چی میشه. یو خب شما هم پر کن. بازیت کلا فرق کرده. حرفه‌ای‌تر شد. خب بزن زنگو علی اوستا. علی خوشگل. بفهم مشورت نمیخواد علی خودش. یه بازی نمیخوای بگی اونو خط میگیری قبل بازی. بازیت نمیدن. خب ایول. بازیت نداره. نه یه گوله زدم. آره دیگه واسه داشت. یه خط میگیری. بله. با خط بگیری بازی کردی. عیب نداره. دمت گرم حال دادی. اوستا رو. دستم هیچی ندارم. 1-2-2 میگیم. 1-1-2-2-8. آقا حواستون باشه. بهش خود راست. من رو جایزه این بازی حساب کردم. اوستا بازی 207 بود فکر کنم. اوستا بفرمایید بازی خوش شده باشه. خب باشه 207 چجوری ستایی؟ 200 میشین گل میزنه مال هر دفعه. راننده کیشه؟ راننده فکر کنم. اوستا دقت کنید. اوستا خیلی شیطونه. پیام بازی. این چه آهنگیه؟ نمیتونم الان بگم. حواس اوستا رو پرت کنید. کارها زدین در کارها اونجا بازی ها. پسر چی میکنی عزیزم؟ بازی کن. چیکار داری؟ چیه گل داری یا؟ دود دادی بیرون؟ یه بازی بازی کن. آره. چشم. بازی آخر. بورتش دادی؟ بچه‌ها این راست یا این راست کیو بزنم؟ میاد این جلو راست که اکتش. به خاطر این یارم. نه من گوخ. نمیتونم. میخوای بازی او نداری دیگه الکی عکس نه برای من. بازی کنیم. بازی تو تموم شده دیگه چرا میخوای بازی؟ بازی ندارم اگه بازی میکنی بهت بازی میدم. یه بازی هم اضافه مرامی بازی کردی. میکنی؟ یه بازی هم اضافه کردم ولی چون گفت خط بگیر بازی کرد اونو من حساب نگم. 2 تا بازی بهتون داد بیا داریم بازی کنیم. بعداً این کامنت ها بگین 4 تا بازیگر فایرزای گاو بود خودش اشتباه کرد. چش استا پیام استا پوچ. آره آره اون پوچ چپو میگه. آره پوچ آره آروم دستت زنگیه ها دستت زنگ. آدم زنگ دوست. خب 4 تا دست سو عصبیه.
پوچ نیمارم پوچ کن. حذف یک دست. حذف یک دست. سرگروه تیم مخفی کننده موظف است از بین دست‌های خود یا هم تیمی‌هایش یکی را پوچ کند. نمیشه که چرا 3 تا دسته. یکی رو بگو حذف کنه. به انتخاب خودتون، حالا خودت یا یاراتون. خودش حذف کنه که این داره دیگه. ولی اگه اینو حذف کنی خودش حذف کنه. هر کی که بخوای میتونی حذف کنی یا خودت حذف کنم. من اینو دارم. من شک داره تو چرا این کارو میکنی؟ خیلی خود اینو بزنم. نمیتونم بازی ندارم. رو من شک داشت. بعد من همونو برو. همونی که آره من اینو دارم. من خودش رو ریلکس نشون. برو. عکس درسته. نه درسته همونی که تو سنته. تو رو قرآن گولم نزنی. تعارفم کردی گفت. دیدی؟ انشالله گفتم داره خودش رو ریلکس رو من شک داشت. خب نداشت رو منو نه رکب این رکب زدم که خودشو پوچ کنه که من دیگه تک بگیرم از دیگر ولی خودشو پوچ نکرد تو رو پوچ کرد چون من به خودش شک داشتم من مهدی رو پوچ می‌کردم نه اگه می‌خواستی بریزی نه مصطفی 207 من مولتی کالره یه طرفو داشتم 60% اینجا هم چه داشتم اینجوری رکب دارم خودشو پوچ کنه ولی رکب نخوام 207 قسمت بفرمایید شاگل دوستان 6 تا بازی دارین و باید یه ضرب بزنین پوچ ندارید یه قانا رو میدونین دیگه بازی آخر رو میشه من گل بگیرم اگه اجازه بدین شاهگل بازی این تیمم که 3 میگم خب نمیگه لخ آقا دوره است همینو لخ نشستیم داریم بریم آقا من که هنری ندارم چی بریم آقا اجازه میدیم اوستا بفرم 6 تا هم بازی دارن 6 تا بازی باش لیز میخورد جانم سلام ده خب پر کنه ما توافقات بازیامون هم همون پمپ بنزین آره چه کار می‌کنی گل نگیری شما هم پر کن خب زنگو بزن مشورت و داداش من که میگم دست راستشه حالا خب بازی بده دیگه جان بازی بده اگه باشه بازم همینجا میمونه دیگه چرا گل چپت کن نمیخورم بازی نمیخوایم بدیم جان بازی دوست نداریم خالی بازی بده شما نه دیگه آقا خالی شما بازی کن اون چپ و راستش خالیه بازی بده بازم همونجا بابا چی بده دارن دوربینا میگیرن خجالت میکش 43 سال کار زد و بند کردین ما دیدن ضعیفه دارن حال میدم چیه چه زد و بندی من که میگم راستش گله حالا واسه اینجوری گفت جان شما پوچ کن خودش گفت شاگلو بده عشقم پوچ باختن پوچ داره آقا ببین من خیلی زرنگم بفرمایید شاگل اومدن 5 بابا شاگل حاجی شدن 5 5 شاگل سوز مره با این پوچ نداره شاگل بابا به حرف میزنم تو پیام بده شما اومدید حال بدید به ما ولی متاسفانه آقا من میکروفونم میفته بابا تو چه نامردی هستی خودم میگم بهت حال میدم پوچ بگیر بعد باز اینجوری میگه اینقدر ضعیفین با هم زد و بند کردیم خیلی کردیم خوب بازی کردیم آقا علینا حس می‌کنم که زد و بند کردن با تیم رو حس کردن که نمیشه معلوم بود آخه من خودم فهمیدم مردمم میفهمن شما باور آقا اونایی که میگن زد و بند بود کامنت بذارن دست من بود و نمیدونم زد و بند کردن ولی به بازی خیلی بد میشه چون حال دارین حالتون گرفته میشه ان شاءالله که نبازی 5-3 بفرمایید میگن شما باور احسان احسان خوش شد خوبه باز 5-3 شرافتمند میبازی رفت اینجا درش بیار راه داره نه دوباره انرژی گرفتن گفتم الان انگیزه میگیرم میبرم میگم بدش پایم حواست باشه بله بده با باشه دیگه دستت شکست بده دیگه بذاریم دستتون که زوری میخواد گل بگیره دست میکنه تو سوراخ تا ته نه دیگه تو تا دیگه این نمیتونی ستار اومدن انجام دادن حرکت قشنگی نیست نه اون مسخره نه اون که گل نداره داداش عصبی میدونم بفرمایید نه ما که ریلکس شما پر میکنی
من هر سری عرفان بچه میخوام بپرسم پر کنم یه ها اینو میکنم تو گوشت برو پر کن ایزا یه ها اینو میکنه تو گوشت. خب شما هم پر کنیم برم نام کن علی عزیز خیلی بد دارم بازی میکنم. خب بزن زنگو ببینم میشناسی ارجنگو. مرسی بازیاتو بده و گلو بگیر ازشون ولی دیگه بهشون رحم نکن. بازی کن فکر می‌کنی تو مخیشی حداقل با خود بچه تو مخیشو حال کنی. آره آفرین. اینجاست گل اینجاست ولی اینجا بابا ما نگفتیم اصلا ما نگفتیم بده بهشون ما نگفتیم بده بهشون امتیازی هم نمیدونم نگفته میگه نه داداش میگه گل اینجاست یا اینجاست نگفته گل که نه نگفت بار درسته من به عنوان داور بده نه گل بده دیگه نیما بده دیگه نگفت باشه بعد خالی کن. آقا ببخشید به خدا رکب نبوده من داشتم اکت جان 5-3 امتیاز نمیره بالا ولی سوال از من عکس نگیرین من ضعیفم توش. اورالی خیلی خفن بود. لیز میخوره جریدن ها چرا؟ به نظرت چرا؟ صحبت خفنه چرا لیز میخوره؟ خب اما جان پر اصلا میگفتم پر کردی؟ نه این پر کن خالیتو نشون بده پر کن عادت داره اینجوری خالیتو نشون میدی صبر داشته باش این پر کردن شما هم پر کن بذار پر کردن ایشون هم نگاه کن چقدر کارت سخته تازه فهمیدم تازه من و میثم پوریا که دیگه خیلی عجیب غریب یه زنگو بزن آها زنگ آزادی برو جعفر یه هم همینو ببین خیلی من قرارم عملی کردم دوباره من مشتی بودم چپش مشتی بودم دیگه پس من زمینای اونور یادم میمونه نگاه ادای این که الان گل داداش یک لحظه اولین بازی اعتماد کنین بفرمایید جان جفت فوت شو درست ولی کلا هم جفوش میده میاد این چپ راست بده جفوش بدم یه احسان بفرم جفوش کردی گفتن نه بده 6-3 ما کی رد کرد جان نه شاگلو گرفت شاگلو دادن شاگلو نگرفتم پوچ کردی آرام اشتباهی خیلی بلایی ها چی رد می‌کنی تو دست راستش برو بفرمایید اوستا پر کن آقا یه مشورتی میشه بکنیم بله جعفری اجازه مشورت داره بله نه آقا مشورت یه مشورت بکنید یه مشورت کوتاه منم یه چیز کنم بیا ما جایی نمیریم خیلی دوست دارم سبک بازیتون خیلی خفنه 6-3 ما 8-2 بودیم شاگل بود بعد اشتباهی که بچه‌ها پوچ کرد گل رفت اونور رکب زدم ما مشورتی نیاز نداریم داریم آقا بریم مهربون نشیم بخورم تو رو قرآن تعریف بشین نکن بابا ول کن بگید بچه‌ها شاگلو خیلی سنگین آجی من واقعا شاگلو اگه بگیرن شاگلو بگیرن اگه شاگلو دوباره بگیرن میریم دوئل دیگه مثلا شانسیه من شاگل بلد نیستم جدی بهم یاد بده الان اومدن اگه دست من بود یا نبود من چیکار کنم شاگلو خیلی طبیعی بود نه برای حرفاشون میگم باید 3 بار بگه که بهش بدم 3 بار باید بگه علی 3 بار بگه بس 3 بارم 3 بار باید بهش بگه آقا هر چی گفت منو نگاه کن من بهت میگم چیکار کنم پس تو بهم هیچ کار نکن کو دستاتون اینجوری بذارین ببینم میتونم پر کنم اون دستتو فقط من باید اینجوری کنم خب واسه تو نگاه کن تو بذار راست تو این دیده میشه نگاه واسه فکرم باستر کن این دوتا هم میشه تو بزن تا بالا هم هست یاد خانم آره دیده شد جلو نمیبینی بغل من که خیلی دیده میشه خیلی تو مسابقه اینجوری کار کردم نه این کار که نمیکنم این الان ندیدم اینو برای خودت انجام بده برای من نه آره برای ما نکن آره برای ما نکن این گیر کرد 6-3 ما جلو 8-2 بودیم شاگل گرفت این گیر کرد
یه گوش بده داداش. استاد جلو مهدی لازم میاد؟ نه داداش میشه لحظه بیا یه لحظه با تو هم. میشه بگی گوش بدن به من؟ میشه من؟ شاگل اگه بگیرن شاگل بگیرن اگه شاگل رو دوباره بگیرن میریم دو تا پوچ میکنم داداش. بعد اینا یه هم ببین میدونی چرا من دیگه بازی نکردم؟ شل کردم داداش، به خاطر اینکه تو میای بی دلیل آره شک الکی یا خود تو چرا بی دلیل شک الکی خال بازی میکنی داداش، فقط برای اینکه اونجا یه حرفی بزنی. بعد اونجا خال بازی اگه میمون من رو درست دستاتون اینجوری بذارین اینا میتونم بیا متی بیا متی خب مثلا تو نگاه کن تو الان دوری این الان گل دست ماه نمیتونم بالا هم هست نه دیگه خیلی تو مسابقه اینجوری کار کردم اینجوری کردم. نه این کار که نمی‌کنم. من میگم دوئلو بزنیم دوباره دو گل. بازی با دو گل. الان شیشن دیگه. یعنی شاگل نمی‌تونه بازی. الان باید چه؟ قبل شاگل. من میگم الان 6 3 ما جلو. 8 3 8 2 بودیم شاگل گرفتیم. بازی مجدد واقعا تموم. بعد هم اول میتونیم بزنیم اینا باید گوش بگیریم. ببینم. بریم آقا. ببین. 6 بچگونه 3 بفرما. برو آقا. پر کن. تو ساعدش نمیتونه بده که. الان شده تو مچ داد. فوت کن بره جا. پر کن. صدا هندونه داد. شما هم پر کن. دست و پلی. چه جور هندونه ای تو پورت خالی؟ شستم خیلی درازه. آقا اینا یار دیگه. بفرمایید. زنگ. میشه خالی بازی کنه مهدی؟ آره بده دیگه یه بار برو خودت برو خالی بازی یه دونه خودت بگیر. نفری یه دونه خالی بازی کنه. من الان خالی بازیمو کردم. آقا نفری یه دونه خالی بازی کنه. بده دیگه خالی بازی کن دومی. هر کدومتون یه خالی بازی برداشتین. شما هم خالی بازی تو کن. دوستا هم خالی بازی. خالی تو نشون نداری. داد برو. بیا اینم خالیش. یه بار دیگه. دیدی اینم خالیش. الان نگهشون میدم مثلا این خالیه. من راست اینم. شما خط بگیر بی زحمت. نه نگیریو. میشه شما هم خط بگیری؟ من راستش. قانون خط تو به من میگی چیه؟ من نمیدونم. قانون خطو میخوام ببینم که کدوم دستشو صفر گرفته محکم گرفته. ربطی نداره. قانونش اینه دستو میارن جلو. نه بیشتر واسه وزن دست یعنی کدوم دست سنگین تر من راست اونم. من میگم فعلا عجله نکن. شما هم میشه بگیری ببینم. من گوش میگیرم. نه اونجوری. استاد داره لاشی بازی در میاد. شما اگه اجازه بدید بچه‌ها اگه اوکی میخوام چپشو پوچ کنم. احتمال میدم چپش اصلا گل باشه. پس راستش. اینقدر بالانسی. شما میگی راستشو پوچ کنی؟ منم میگم راست. کدومش باشه؟ جا کدوم باشه؟ بچه‌ها میگن راستتو پوچ کنی. راست خودم یا راست تو؟ راست خودت. خب من میگم چپ اونم پوچه راستش من شک دارم. نه اینه. من آقا اصلا دستش گل باشه. من اینو خالی بازی کنم. میخوای چپ اینو من میرم تو هم دیگه خالی بازی نداره. نه میگه خالی بازیشو داده دیده میخواد. برم چپشو خودت میدونی. چپتو پوچ کن. چپ تو چپ من راست اونم. تو هم یه دونه پوچ بده. من میخوام یه دونه پوچ بدم از دست وسط ولی خب ریسکیه ولی یارو گفت. بچه‌ها اگه من نظرمو دارم میگم من راست اون نه من رو چپ داداشم. ولی خب ایشونم خیلی ترس. قبل بازی بردمشون اون ور یه لحظه اجازه میدین قبل بازی بردمشون گفتم یه ضرب بزنیم. من اون اول بازی گفتم. من اصلا الان به ذهنم رسید چی شد. میشه من بگم من داداش دوست دارم چپشو گل بگیرم اگه نه یه دقیقه نه پوچاتو بده بعداً به نتیجه نرسیدی چپ اونو بزن. اول پوچاتو بده ببین پوچات درست در میاد. پوچ میخوای بدی بده. میخوای دو تا پوچ بده. شما کلا پوچ کن. جفت پوچ. نه یا پوچ. خب من راست اینم. من داداش گلگیر
2 دست مونده. آقا میشه یه دقیقه گوش بدید؟ من میگم آقا چپش گله. من من میگم چپش گله آقا. باز عصبی نکنید. چپت گله. از سمو اول اب نداره داداش. بازی استرسی رو دیدی؟ ترسیدم که اما دمه 6 بود این 7 شد آره 7 یا 8 5 3 نمیدونم 7 یا 8 5 3 بودیم شد 6 3 نه الان 7 آره 7 مغرور نشین بچه‌ها تو رو خدا مغرور نشین بعدی شاگل اگه من بازی خونم یه رو بازی کردم به خدا نه الان یه زد میگیم باشه الان نه این 8 تا عشقم بعدی شاگل بده کارت آقا کارت 2 گل رو گذاشتن که بعدی شاگل دست هر تیمی باشه و با 2 تا گل بازی کنه در اومد از همون گل دوستا جان برو این گل اون یکی گل کو نه الان نیوم برای بعدیش نگیرین شاگل با 2 تا گل یعنی یه دونه قبل شاگل پس پر کن نه باز کن بوسش کن نیما این دست تو بازی نکن من بازی نه نمی‌کنم. آخه من خاله بازی پر کنه ماج جان پر کردم تو هم پر کن نمیذارم خب صبر کن چی نگو فدا یه خالی بازی بده آپیما احساس میکنم از اونجا گل داره چپت گله نه داداش یه دقیقه وایسا عشقم وایسا بابا آدمیم نشستیم نه دیگه هر دست بید بر خودتون نه باز کن بعد باز کنیم تایید ببخشید نبود ماشاءالله درست داره میگه قصد اشتباه گفته شاگل با 2 گل بازی میکنه اگر که الان بگیرین میره میگرفتیم ما باید 2 گل بازی میکردیم فهمیدی الان باید نمیگرفتیم الان بگیریم باز میشه 5 انگار همین الان بیرون اومدی برف بوده تنها شانس بردتون همینه که الان بگیریم باز میشه 5 اینا نه دیگه بگیریم میره دوئل هر کی تک به تک با روبروش بازی میکنه هر کی امتیاز بیشتری بگیره یکی رد کرد خب 6 تا هم باز داریم ما جان پر کن یه خاله بازی میکنی برای من امتیاز نداره عشقم میره دوئل یه بار شاگل گرفتن شاگل نه یکی رد کردیم خب شما هم پر کن میخوای گوش یه چی بهت بگم بذار پر کنه بعد نظرتون رو ما هم بدیم 6 تا بازی دارین عجله نکنید 6 تا بازیتون رو بدین یه گل رو پیدا کنید میشه شما یه خالی بازی کنید بزن زنگو ترسیدم آقا گل میافتاد میشه شما یه خالی بازی کنم بچه‌ها سوتی ندید شاگل فقط هم اوستا باید بگه الان من فهمیدم باید چی بگم این اولین بازیتون 6 تا بازی داشت خب شما می بازی بده خود برم بالا این دومین بازیتون 2 تا گل تو بازی شما خود بازی نده 4 تا بازی دیگه داره تو یه بار یه خالی بده شما یه خالی بازی سومین بازی دونه یه دفعه اجازه بدین وایسا نیما این 3 تا اونم میخوای بازی کنه یه خالی بازی چهارمین بازی آقا همچنان این ور یه دونه هست یه دونه دست من راستش گله راست بریم نیما راستش من میگم گله راست بریم من میگم کیو میگم راست ایشون من میگم گله ایشون نه ایشون من که نظرم چپ داداشه راستش گله راستش تو هم میگی راست منم میگم راست من میگم چپش گله آقا اول راست اون آقا راست گل رو بریم منو مهدی 2 نفریم تو بالا 1 نفری خب باشه ولی قاطی نکنی یا بگی من گفتم گل اشتباه بزنین باختین الان یه دونه اشتباه بزنیم باختین دیگه کلا باختیم بله دیگه خب پوچ بدین پوچ که نمیشه پوچ هم نداره عشقم الان 2 تا بازی داریم راست رو بریم مت واسه من یه بار جونتون رو نجات دادم تو 2 بار تو برام خب به فنا دادیم اگه فکر میکنید راستش شاگل 9 باز شاگل 9 شاگل 9 راستت گله آره به حرفش گوش بده اصلا هیچی نبود دستش دیدی بود می‌خواست نبود دیگه داشت چرا مقاومت آقا خب اول شما بشین مثلا پاشین شما گل بده من ببینم چیکار می‌کنی پنالتی دیگه کارت هم بدین به من آقا الان دیدی حال دادی گفتم می‌بازی نده گفتم بهت نده نمیشه من با سرهنگ برم ندی هر کار نه کجا میری گل نشون دادا اینجوری می‌کنه چقدر پیام گرناسه بریم میخوای برو بیرون یه دور بزن برو
بفرم یه شانس دارم بله گل دادش حالا شما میدید یکی کاتالینا برگرد برونکایی مگه پشت میکنی برو بفرمایین گل داداش ببین اون صحابی هم میداره گلم بده اوستا بشینم اوستا باید 200 تا بذاری نه باید این کار نمیشه الان جایزه من چیه؟ من اینا بریم بیا اینجا مهدی جان برو صحبت نکن چپت گل دو تا این تیم بفرمایید بازی کنید علی شما مبادی آره نزنم یلخی برو آره این بازی یه درس اخلاقی این بازی درس اخلاقی علی بیا اینجا علی قصه ما علی قصه ما بیا اینجا علی خوشگل قصه ما اومد فروتنی کرد شاگل داد بهشون گفت میذارم راستم این بر کوچ کردن و شاگل دادن و شاگل دوم اینا با درایت بیاد دیگه نمیرینم بهتون دیگه با درایت گرفت متاسفانه علی که نباید واقعا هضم میشد خیلی بازیش خوب بود خیلی گلگیریش خوب بود واقعا قهرمان میشد مفبریش سه تا رفیق خوب پیدا بیا داشتالی رو مفبر کردین آجی با هنر گولش زد داشتالی رو واقعا مفبرش کردن واقعا ناراحتم چون واقعا علی میمون به نظر من قهرمان میشد چون علی به تنهایی خودش هم گلگیر بودم پخاش خوب پخاش یعنی پخ کننده اما میگه بازیش خیلی ناراحت شدم خیلی لاشین من به تیم این بر میگم که خیلی لاشین اسم تیم مورد داشتالی یه دست داشتالی ولی مرمینه هست شما لایک کامنت یادتون نره امخانم پیجشو ببینید یه سر بزنید آره یه سرم بزنین به یوتیوب مهدی یوتیوب من بهتر از جعفریه بعد این ویدیو آره منفور میشم آره تو خیلی لاشی میبینی کامنت ها میگن چقدر لاشی بودن امکانش میبینی که اذیت کردن مخشون آره هم رفتید تو مخشون سبک دوربین مخفی بنده خدا راحت خیلی ناراحت یه موسی رو کنم بابا رضایت بدید آقا دم اگر ماشین خرید هلای ماشین سخت کوچ بازی با بچه های اینستاگرام بابا چی دیدی؟ همه دنبال لایک و فالو جلب توجه ها پشت پرده ها واقعیه تا دیده نمیشه ها هر کی هست یه نقابی زده بر صورتش بین عکس ها و فیلترها گم شده دلش گل و پاپوش با بچه های اینستاگرام تو این دنیا